سلام، وقت بخیر. ادامه کار سیمکشی خودروی پراید که دیروز مراجعه کردن جهت رفع سوختن کویل. متاسفانه اصلا اوضاع سیمکشی خوب نیستش و همکاران محترم اومدن به هر نحوی که شده سیما رو به هم وصل کردن و تمام کانکتورها رو حذف کردن. کانکتور زیر باتری، ببینید این اوضاع جعبه فیوزی داخل اتوکابینه. اصلا اوضاع سیمکشی خوب نیستش. اینم از وضعیت سوختگی سیماست. اومدن برای تعویض سوکت کویل سیمکشی کویل رو با مثبت یکی کردن و سیمکشی سوخته. ببینید، امیدوارم که بتونید درستش کنید ولی فکر نکنم، چون شدت سوختگی خیلی زیاده.